سلام، من مکس هستم. به کانالم خوش اومدید و در این ویدیو من میخواهم به تو نشون بدم چطور میتونم فارسی یاد بگیرم و امیدوارم هم که تو میتونی ببینی چطور میتونی فارسی یاد بگیری یا یک زبان دیگه هم میتونی یاد بگیری. و من برای این ویدیو برنامه دقیقا ندارم، اما این برنامه کم و بیش برنامه دارم برای این ویدیو. و اولین چیزها سلام بود. سلام. دوم چیزها چی شده؟ من خیلی ویدیو درست نکردم، پس خیلی سر شلوغه بودم. من در جنوری نه در فبروری دوم ویدیو امسال در فبروری درست کردم و بعد از این ویدیو یک ویدیو درست نکردم در 8 یا 7 ماه و الان من یک بار دیگه فارسی یاد میگیرم و یک بار دیگه من ویدیو برای تو درست کنم. در این زمان خیلی کار کردم، خیلی درس داشتم، نه خیلی درس دادم برای دانشجوهای من معلم هلندی هستم، نه و من خیلی درس دادم و هم دو تا ماه در هندوستان و نیپال بودم. یک کورس یوگا کردم و هم یک کتاب نوشتم. کتاب من یک کتاب کوچیک برای دانشجوهای هلندی که میخواهند هلندی یاد بگیرند و او میتونند این کتاب بخونند و کم به کم این کتاب سخت‌تره و هم خشمت در این کتاب یک کم سخت‌تر از خشمت اول. فکر میکنم که یک کتاب خیلی خوبه و خیلی کار کردم برای این کتاب درست کردم و الان هم خیلی کار میکنم برای sell the book. آره، این کتابه و در امازون و بو.com میتونی این کتاب بخری. اوکی، کتاب نوشتم، سفر کردم، خیلی شلوغه بودم و الان سوم میخوام بگم و این چیزها است چطوره الان برای فارسی من مثل میتونی ببینی من امسال خیلی نخوندم، اما این خیلی ساعت هستند و هیچی نیست و الان احساس خوبه برای فارسی دارم و من 3 تا کلاس برای یک توتور در آیتاکی داشتم. توتور من، معلم من یک دختر، یک زن خیلی جالبه، خیلی باهوشه و خیلی به من کمک کرده. نام او فاطمه هست و ما 3 تا کلاس داشتیم، فقط صحبت کردیم و او به یک گوگل دوک کلماتی
جوون برای من می نویسه و من بعد از هر کلاس این کلماتی خوندم و چون من خیلی خوندم امسال اما هیچی صحبت نکردم. این دلیله که من بعد از دوم کلاس خیلی بهتر میتونستم صحبت کردم، خیلی بهتره میتونستم صحبت کنم و الان خیلی مشکلی دارم در فارسی، اما این برای من مشکلی نیست و میتونم یک کم ریلکس کنم در کلاس. نه میتونم یک کم اکسپلین کنم، میتونم یک سوال بپرسم و کم و بیش هم میتونم بفهمم چیزها معلم من بگه و این خیلی خوبه، خیلی جالبه، خیلی خوب. اما من بیشتر از A2 ندارم. فکر میکنم که A2 برای من هنوز برای من A2 لیول من هست. خیلی متاسفانه بعد از 3 سال که دارم فارسی یاد میگیرم بیشتر از A2 ندارم. اوکی. چطوره الان؟ خوبه؟ اما مثل همیشه البته من میخواهم بیشتر یاد بگیرم. برنامه الان What's Next؟ برنامه الان است که هر هفته من میخواهم کم و بیش 5 ساعت درس بخونم به لینک مثل همیشه و هم مثل یک کتاب نوم که داشتم. الان این کتاب اینجا ندارم، اما این کتاب در دیسکریپشن میزنم. میزنم و میخوام سعی کنم این کتاب هر دیالوگ و هر تکست در این کتاب میخوام بخونم یا گوش میکنم. اوه خیلی سخته برای من. اما فکر میکنم که این ویدیو بهتره از ویدیو اولین در امسال است، نه؟ اما این برنامه من است که این کتاب میخوام خیلی بفهمم و هم میخواهم هر هفته یک ویدیو در یوتیوب درست کنم. در این ویدیو میخوام حرف بزنم مثل الان بدون برنامه. پس میخوام که تو میتونی ببینی چطور کم به کم فارسی من بهتره. امیدوارم که این برای تو یک اینسپیریشن میشه و هم میخوام در این کانال برای تو نشون بدم چطور من یک سری الان من یک کتاب دارم، نه؟ اما دوست دخترم این کتاب در اسپانیایی می نویسه. She translates it. و در این کانال میخوام به تو نشون بدم چطور من بیشتر از یک کتاب
online. Oh god, I'm trying to say something in Farsi but I can't. I'm sorry. So I will switch to English for the last 30 seconds of this video. Listen, I would like to show you on this channel that I'm translating this book into many languages, Farsi as well, of course. And then I would like to sell it online and like that create an international book series of progressive novels. Novels that starts very easy and then gradually gets more complicated. So people kind of dive into a language journey with this book and then come out of this journey when they are no longer a beginner. And at the meantime, I will share my Persian progress with you. So I hope you will enjoy. خیلی ممنون. و شاید میتونی به من correct کنی. خیلی خوب برای من داشته باشه و خیلی ممنون. خداحافظ.